به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. روایتگر میهمان سامیا. شبی گوش پشتی به حمام شد، عروسی جن دید و گلفام شد. به شادی به نام نکو خواندشان، برقصید و خندید و خنداندشان. ز پشت وی آن گوش برداشتند، ورا جنیان دوست پنداشتند. شبی سوی حمام جنی دوید، دگر گوش پشتی چو این را شنید. در آن شب عزیزی ز جن مرده بود، که هر یک ز اهلش دل افسرده بود. نهاد آن نگون بخت شادان قدم، در آن بزم ماتم که بد جای غم. نهادند قوزیش بالای قوز، ندانسته رقصید دارای قوز. خر است آن که هر کار هر جا کند، خردمند هر کار بر جا کند.